سلام، وقتتون بخیر. امروز 14 شهریور ماه 1404 در خدمت شما هستیم. امیدوارم که جمعه خوبی هم داشته باشید. امروز اومدیم سراغ تحلیل طلای داخلی، ببینیم که اوضاع احوال به چه شکل. خیلی هم درخواست داریم توی کانال تلگراممون که آدرسش رو پایین براتون نوشتم که طلای داخلی رو تحلیل بکنیم برامون. امیدوارم که تحلیل هایی که تا الان داشتیم واقعا مخصوصا روی بحث طلای داخلی براتون سودمند باشه و سود واقعا بهتون رسونده باشه و سودی که ما میگیم حجم طلا رو بیشتر کرده باشید. و اینکه اگر واقعا تونستیم کمکی بهتون بکنیم، خواهش میکنم با کامنتاتون و سابسکرایب کردن کانال به ما انرژی بدید. بریم خب سراغ در رابطه با طلای داخلی صحبت بکنیم. قبلا تو کانال یک تصویری از نمودار روزانه طلای داخلی من منتشر کرده بودم. اونجا نوشته بودم که اگر در تایم عصر طلا نتونه خریدارهاش واقعا وارد نشن و نتونه بالاتر از این فلان محدوده بسته بشه، ما میاییم و به همین در واقع خط قرمزی که الان روی نمودار میبینید احتمالاً دوباره به اونجا برمیگردیم. کلا چیزی حدود 70-80% مسیر رو هم طی شده و برگشتیم. خب این وسط هم از گرفتگی صدا عذرخواهی میکنم، ولی میخواستم این تحلیل رو امروز منتشر بکنم دیگه، هر جوری که هست. ببینید اینجا نه بذار نکتهش اول بگم. من این رو خودم تست کردم. این گپ های نموداری رو نگاه کنید، گپ های قیمتی. یکی اینجا داریم، یکی هم اینجا داریم. من برای اینکه بخوام بگم که احتمالاً خط دومی که میکشم ما میتونیم بهش واکنش داشته باشیم، اول ببینید از اونی که واکنش داشتیم شروع بکنیم. نگاه کنید اینجا یه گپی هست. من در طلای داخلی میام این گپ ها رو به عنوان یک منطقه حساس حساب میکنم. ببینید نوک این کندل رو گرفتیم، اینجا هم نوک این کندل رو گرفتیم. خب حالا نمیدار خطی بزنید احتمالاً بهتر. حتی خب خطی اون گپ رو نداره، یعنی خطی برای در واقع گرفتن این ناحیه، چون این یکی که نمیدار خطی یه تیکه نشون میده. نگاه کنید اینجا قشنگ بریک، پول بک و حرکت به سمت بالا. خب حالا من میگم با همین استدلال، چون این بحث گپ ها رو من خودم به این نتیجه رسیدم، یعنی خودم تست کردم و گفتم خب انگار یک واکنشی به این گپ ها رو واقعا میشه به عنوان مبدأ حرکت در نظر گرفت. نگاه کنید اینجا وقتی که این گپ معاملاتی رو ما براش خط روند میکشیم، اینجا هم با سقف برخورد کردیم و اینجا هم رفتیم، اینجا بریک شده، حرکت کرده به سمت بالا. حالا احتمالاً اینجا که بریک شده در تایم فریم های پایینتر میتونید پول بکش رو هم حتی ببینید، که حالا من در طلای داخلی خیلی منتظر این حرکات نمیمونم، چون ممکنه با گپ قیمتی حرکت بکنه. قدرت کندل ها بهمون نشون میده که احتمالاً این سقف رد میشه، که این حتی رد شدن سقف رو هم در کانال بهش اشاره کرد. نگاه کنید اینجا داره به سمت این به اصطلاح محدوده حرکت میکنه. این دایره قرمز رو من اینجا میکشم. این دایره قرمز هم معروفه، تو کانال خیلی دربارش صحبت کردیم. خب نگاه کنید اینجا احتمال اینکه برگرده به این ناحیه خیلی زیاده. حالا این ناحیه برگرده برای ما سیگنال خریده؟ نه. خب ما باید منتظر بمونیم ببینیم واکنش در واقع قیمت به این محدوده چه خواهد بود. یعنی در واقع یک واکنشی مثل یک پینبار مثبتی میزنه و این پینبار مثبت تثبیت میشه یا نه، یا اینکه نه اصلا میاد بریک میکنه میره به سمت پایین و اون قسمت بالا اصلا فیک بریک اوت بوده و میاد به سمت پایین. حالا اگر بیاد به سمت پایین دوباره محدودهایی هستن که باید مشخص بکنیم برای اینکه احتمالاً کجا توقف قیمت خواهیم داشت. تا من این رو گفتم یه نکته آموزشی هم بگیم. ببینید الان همین نمودار طلا، مثلا ببین همین گپ قیمت رو نگاه کنید. اگر همین شکل شما این گپ قیمت رو می اومدید به سقف وصل می‌کردید، ببینید چقدر قشنگ، واقعا چقدر قشنگ همه چیز تکنیکالیه. نگاه کنید اینجا این نوک حتی شادو، اینجا نوک شادو، اینجا پینبار منفی و نوک شادو. من این قرمزا رو با اجازه دیگه پاک کنم خیلی شلوغ نشه.
حرکت بریک، پول بک به چه سطحی؟ به آخرین سقف و بعدم حرکت به سمت بالا. این رو هم که میدونید الگوی کنج هستش دیگه. ما کفش رو این نقطه تقاضا در نظر گرفته بودیم، همینجا بود که تو خود کانالم گفتیم که یه پله دیگه خرید میشه. ببینید الگوی کنج در نظر گرفته بودیم و اون شیب رو هم در نظر گرفتیم و اینجا هم اون بحث گپ قیمتی رو به عنوان مبدأ حرکت، یعنی مبدأ در واقع خط روند در نظر بگیریم. واقعا میبینید که چقدر قشنگ جواب داده و حرکت به سمت بالا و حالا گین مثبتی که میشد از این نمودار گرفت. امیدوارم که این نکاتی که گفتیم به درتون بخوره. ما فعلا منتظر باز شدن بازار در حالا هم اونس در روز دوشنبه هم بازار داخلی در روز شنبه هستیم، ببینیم اوضاع احوال چجوری میشه. این نمودار در کانال مثل همیشه به روز رسانی میشه. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. خداحافظ.